12 نفر فامیل عزیز دادیم. یک تاش زخمی است، دیگرش مرده دیگه. فعلا دو تا ناپدید است، میرم میپالیم تا بیافت. با ما از اینجا برآمدیم گریختیم رفتیم جاویدی دیگه مردکه رفتیم. این رقم دیگه یک میل چیز آبادی به شما نماند. زندگی ما کلا برد. نمی پنجره ورسیدم اما کم گرفتم. خدا را یاد کردم اینجا ششتم که خدا سرم روشنی کرد که این دو تا بچه می داماد محمد که تا خوارزادگی که مرا از این پنجره خلاص کرد از این کشید.